سلام بر شما. یا ابوالفضل. امروز اومدم بازی که خیلی ازش متنفرم و اصلا دوست ندارم بازی کنم صحبت کنم. کانتر 2 واقعا یکی کم گرافیک ترین بازی هست. نه اینکه بگم بده یا مدل بازی بده، نه اصلا اینطوری نیستش، ولی من بدم میاد. میخوام بریم یه دست برای دومین بار بازی کنیم. تا این بالا بیاره هوا خیلی گرمه. اخبارم اعلام کرده تا یکشنبه نرید بیرون. دلیل گرمه. اگر میخواید بدید من چرا بلدم، قبلا تمرین کردم. این بازی که هیچ وقت بازیش نکردم چجوریه. خب میشه نمیپریم دیگه. اوکی بریم. وای یارو ما رو کسی نیست. بازی یارو نشیه چیزی نداره. از این بازی خداحافظ.